خانم آقایون سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. میخوایم تو این ویدیو براتون سوالات امسال نهایی سال 1400 و خرداد، شهریور و دی حل کنیم. تو این ویدیو خرداد رو میخوایم حل کنیم. ببینید، فرض بر اینه که شما یه ذره بلدید. خب اگه بلد نیستی، هیچ کاری تا حالا نکردی، حتما برو توی آپارات هدف، تو کانال آپارات هدف، ویدیوهای امتحان نهایی منو که مربوط فصل 1 و 2 و 3 و 4 و 12 است که پارسال ضبط کردیم، هلوهوش 10 ساعت هم میشه، ببین. لینکش هم تو کانال تلگرام خود من هست. اونا رو ببینی، تو اون ویدیوها ما اومدیم متن کتاب بررسی کردیم، خود را بیازمایید، تمرین دوره یا و اومدیم سوالات امتحان نهایی مرتبط با هر مبحث هم توش گذاشتیم. یعنی کاملا تدریس بر اساس امتحان نهاییه. خب امتحان نهایی که تو اونجا حل کردیم امتحان نهایی دوره های گذشته است. امتحان نهایی 1400 مونده که ما میخوایم تو این ویدیو حل کنیم. من البته تو این ویدیو یه توضیح اجمالی رو هر موضوعی میدم، ولی نمیخوایم دوباره درس بدیم. فرض بر اینه که یا دانش آموز بلده اینو داره میبینه، یا دانش آموز که بلد نیست رفته اون ویدیوها رو دیده، داره مثلا شب امتحان نهایی داره اینا رو میبینه که دور براش دوره بشه. خب بریم سراغ سوال شماره 1. با استفاده از واژه‌های درون کادر عبارت های زیر را کامل کنید. کاتالیزگر در هر واکنش شیمیایی، کاتالیزگر تو واکنش شیمیایی چی کار میکنه؟ انرژی فعالسازی رو کم میکنه، با کاهش انرژی فعالسازی سرعت واکنش رو افزایش میده. برای که یاد بمونه یه نموداری داره، این نموداره، این و این، این آبیه بدون کاتالیزگره، قرمزه با کاتالیزگره. این فاصله رو بهش میگن فاصله شروع تا قله رو، انرژی فعالسازی. پس کاتالیزگر اومده انرژی فعالسازی واکنش رو کاهش داده. مورد ب، در فناوری پیچرفته برای تولید انرژی الکتریکی از پرتوهای خورشیدی، شارع بسیار داغی باعث تولید بخار داغ میشود. ببین اون مربوط به فصل 3، تو اون فصل 3 میگه ما از نور خورشید استفاده میکنیم، نور خورشید میخوره به این NaCl، چون جامد یونیه و نیروهای بین ذره ایش قویه، فاصله نقطه ذوبش با نقطه جوشش خیلی زیاده. اگه یه ماده نیروهای بین ذره ایش قوی باشه، شما وقتی ذوبش کردی بعد خیلی انرژی بدی تا ذراتش از هم دیگه کاملا جدا بشه. پس فاصله نقطه ذوب و جوشش زیاده، فاصله نقطه ذوب و جوشش زیاد میشه در گستره وسیعی به حالت مایع بودن، قابلیت ذخیره سازی زیاد انرژی گرمایی، از اون استفاده میکنیم. شارعی که استفاده میکنیم شارع یونیه. شما باید اینو بدونید در اون فرایند شارع یونیه که انرژی خودشو به شارع مولکولی میده، شارع مولکولی که بخار، که همون آب بخار میشه، میخوره به توربین. بر اثر ضربه چکش شبکه بلور جامد یونی در هم فرو ریخته. با توجه به کلماتی که ما اینجا دادیم بعد یونی رو انتخاب کنیم، مثلا فلزی رو نباید انتخاب کنیم. جامد یونی وقتی ضربه بهش میخوره، این لایه هاش یونهای مثبت منفی یکی در میون مثلا فرض کنیم قرار بگیرن، یه ضربه که میخوره یونهای همنام کنار هم قرار میگیرن، دافعه به وجود میاد، از همدیگه میپاشه. یعنی جامد یونی ضربه پذیر نیست، اما جامد فلزی ضربه پذیره. پس این در هم فرو ریخته و میشکند و باید حواست باشه. فراورده نهایی در سلول سوختی، خب واکنش اصلی سلول سوختی اینه، H2 به علاوه O2 میدهد H2O. یادتون باشه واکنش اصلی سلول سوختی تشکیل آبه، پس فراورده نهایی در سلول سوختی آبه و این سلول توانایی ذخیره انرژیه. پس این آبو نگاه کن، توانایی ذخیره انرژی شیمیایی را ندارد. این منظورش چیه؟ ببینید منظورش در مقایسه با باتریه، سلول گالوانیه. سلول گالوانی درون خودشون اون در واقع سوخت ذخیره میشه، یعنی شما سوختی رو وارد نمیکنید. اما سلول سوختی سیستمش اینه که گاز هیدروژن میشه که پیوسته وارد میشه، پس قابلیت ذخیره سازی انرژی شیمیایی ندارد، یعنی سوخت ذخیره وجود نداره. این در مقایسه با سلول گالوانی موضوع مهمیه، حواستون باشه. سلول گالوانی قابلیت ذخیره انرژی شیمیایی رو دارد، اما سلول سوختی قابلیت ذخیره انرژی شیمیایی رو ندارد، چون هیدروژنش به شکل پیوسته وارد میشه. دقت کن قصه رو باید بنویسید، ببین کلمات رو باید شما انتخاب کنید دیگه، یعنی کلمات رو فقط بذارید، نمره بهتون میدم 25 25. خب بریم سراغ سوال شماره 2. ما تو هر سوالی پاسخش هم آوردیم که همون لحظه نحوه نمره دادن هم نگاه کنید، درستی نادرستی هر یک از عبارت ها
شکل درست عبارت های نادرست را بنویسید. ذره های موجود در محلول درشت‌تر از کلویده، به همین دلیل نور را پخش میکنه. ببینید دقت کن، یه ذره مهارت امتحان نهایی را یاد بگیرید. ببین یارو میگه اول درستی نادرستیشو بنویسید، ببین هر کدومش 25 صدم داره، بعد شکل درستشو بنویسید. ممکن آدم حواسش نباشه فقط شکل درستشو بنویسه. ذره های موجود در محلول درشت‌تر از کلویده، خب نادرسته. یعنی حتی که جمله‌اش هم مثلا نفرینوسی شکل درستشو بنویسید، حداقل درست نادرستشو بنویس که 25 صدم بگیری. خب ذره های موجود در کلوئید درشت‌تر از محلوله، پس این جمله قسمت درست اولش و به همین دلیل نور را پخش می‌کنه که مربوط به کلوئید. ببین این جمله طول و دراز 25 صدمه، این درست نادرستش 25 صدمه، از دست ندی اون 25 صدمه اولو. ما میدونیم بین کلوئید و سوسپانسیون و محلول، ذرات سوسپانسیون خیلی درشتن، بعدش کلوئید درشته، بعدش محلول درشته. و چون ذرات سوسپانسیون و کلوئید درشتن، میتونن نور رو پخش کنن، یعنی مسیر عبور نور از اونها قابل رؤیته. اما ذرات محلول ها قابلیت پخش نور رو ندارن، یعنی مسیر عبور نور قابل رؤیت نیست. این پخش نور معادل قابل رؤیت بودن مسیر نوره. ذرات کلوئید ها توده های مولکولی با اندازه های متفاوتن، ذرات سوسپانسیون ها ذره ریز ماده است، محلول ها مولکول ها و یون ها. از طیف سنجی فروسرخ میشه برای شناسایی آلاینده هایی مانند کربن مونوکسید و اکسیژن های اکسید های نیتروژن استفاده کرد. خب این جمله درسته، متن کتابه از طیف سنجی فروسرخ، مال فصل 4 هم است. توی امتحان نهایی خرداد و شهریور و دی صفحات کتاب درسی رو هم گذاشته، مثلا خیلی حفظیه که از تفسنج فروسوخ برای چی میشه استفاده کرد. تو اون فصل 4 ما تو اون ویدیوها کامل باز گفتیم، و تو اون فصل 4 بد نیست ببینی که این تفسنج فروسوخ رو به چه چیزهایی ربط میده. اینجا در مورد تفسنجی داره صحبت میکنه. یکی از روش های یکی از رایج‌ترین روش‌های تفسنجی که برای شناسایی گروه عاملی اصلش اینه به کار برده میشه تفسنج فروسرخه، که الان گروه عاملی رو میتونه شناسایی کنه. پس یکی گروه عاملی شد. همچنین از تفسنج فروسرخ برای شناسایی آلاینده‌های مثل کربن مونوکسید و دقت کنید اکسیدهای نیتروژن، نه باید بگی خود نیتروژن، اکسیدهای نیتروژن استفاده میشه. این شد. 2-3 شناسایی برخی مولکول ها در فضای بین ستاره ای. دقت کنید بچه‌ها، ما اینجا هدفمون تو این ویدیو آموزش شیمی در سطح امتحان نهایی. خب شما قرار نیست اینجا مثلا نکات کنکوری اونقدر یاد بگیرید، قراره که شما در حد امتحان نهایی بتونید به 20 بشید. پس هدف ویدیو را حواستون باشه که چیه. خب پس از تفسنج فروسرخ برای میشه استفاده کرد، درسته دیگه، طبیعتا شکل درستش رو نباید بنویسید. در واکنش فلان یون SN2 مثبت نقش کاهنده رو دارن. خب ببینید، شما برای اینکه اکسیژن کاهنده رو بخوای تشخیص بدی، میتونی با الکترون گرفتن و دادن بگی، میتونی با عدد اکسیژنش بگی. من دو تا عبارت سه کلمه ای بهتون بگم مثل شعار، اینا رو یادتون باشه: افزایش، اکسایش، کاهنده، کاهش اکسنده. اگه اینم حفظ کنی، اینو میتونی برعکسش کنی دیگه. اکسنده میشه کاهنده، کاهش میشه کاهش میشه اکسایش، اون یکی کاهش میشه افزایش. ببین اگر توی فرایندی عدد اکسایش یه گونه ای افزایش پیدا بکنه، خود گونه اکسایش پیدا میکنه، نقش گونه کاهنده است. اگر توی فرایندی عدد اکسایش گونه کاهش پیدا کنه، خود گونه کاهش پیدا میکنه و نقشش اکسنده است. خب بریم سراغ عدد اکسایش. اینجا الان عدد اکسایش این مثبت 2ه، اینجا عدد اکسایش 0. پس این 2 درجه کاهش پیدا کرده. و کدومو باید انتخاب کنی؟ اینو. کاهش اکسنده. پس جملمون نادرسته، چون گفته نقش کاهنده رو داره دیگه. یون SN2 مثبت نقش اکسنده را دارد. از این شعارها استفاده کنید. عدد اکسایش کربن در کلروفرم مایع برابر با مثبت 3 است. خب شما باید بدونید که کربن رو من اگه بذارم ایکس، هیدروژن مثبت 1 و کلور منفی 1. جمع عدد اکسایش ها میشه بار ترکیب که 0.
اینجا ایکسمون میشه مثبت 2، مثبت 3 نمیشه. پس اول نادرستش رو حتما مینویسی 2500، بعد عدد اکسایش درستش هم میگی مثبت 2. سوال شماره 3، با توجه به جدول زیر که ثابت یونش چند اسید مقایسه شده است پاسخ دهید. با توجه به جدول زیر که ثابت فلان پاسخ موارد بخواهیم بدیم. سه تا اسید داریم، HCN و HF و HNO2 با ثابت یونش مختلف. میگه کدام اسید قوی تر است؟ چرا؟ خب طبیعتا شما میدونید کلمه قدرت اسیدی رو شما چجوری باید تشخیص بدی؟ از روی ثابت یونش. الان اینجا ثابت یونش کی از همه بزرگتره؟ ثابت یونش HF از بقیه بزرگتره. وقتی ثابت یونش HF از بقیه بزرگتره یعنی بیشتر به یون داره تبدیل میشه. این ملاکی از قوی تر بودن اسیده. پس کدام اسید قوی تر است؟ هیدروفلوریک اسید، خودش 2500 داره. اول گزارش میکنی. اگه گفت چرا قصه نمیگی. هر موقع بهت میگه چرا یه اسید قوی تره و بگی ثابت یونشش بیشتره. اینجا هم داریمش. خب در دما و غلظت یکسان رسانه‌های الکتریکی کدام اسید کمتر است؟ هیدروسیانیک اسید. چرا؟ چون از بقیه ثابت یونشش کمتره. میبینید 4.9 / 10 به توان منفی 10. چرا؟ چرا کمتره؟ میزان یونشش در آب کمتره، غلظت یونش کمتره. ببینید مثلا اینجا که ممکنه بگه آقا من اگه بگم هیدروسیانیک اسید چون ثابت یونشش کمتره به هم نمره نمیدن، آره احتمالا به تو نمره نمیدن. یعنی ببین این تیکه معادلش خیلی نمیتونی به کار ببری. اینجا مثلا دیگه میشه مهارت آزمون دادنه امتحان نهایی. چرا؟ تو باید بگی چرا رسانایش کمتره. چیزی که باید بگی معنی کم بودن رسانایشه. درسته هیدروسیانیک اسید اسید ضعیف‌تریه چون ثابت یونشش کمتره. خب این ثابت یونش باعث چه چیزی میشه که این رسانایش بیاد پایین؟ چون ثابت یونشش کمتره کمتر به یون تبدیل میشه و مقدار یونهاش تو آب کمتره. این خیلی مهمه. یعنی این تیکش 2500 رو داره. حالا این تیکم نتیجه اینه. اینو ننویسید شاید از اون نمره کم نکنن. میگم شاید ها. چون میذاره سلیقه‌ای ممکنه باشه. ولی این تیکش رو حتما باید بنویسید. پس وقتی بهت میپرسه چرا باید دلیل مستقیم اینو بنویسید. نه اون چیز اولیه. دلیل مستقیم کم بودن رسانه الکتریکی. به طور کلی رسانه الکتریکی محلولی کمتره که غلظت یونش کمتر باشه. در شرط یکسان میشه همون دما و غلظت یکسان. سرعت واکنش فلز منیزیم با 1 لیتر محلول 1 مولار کدام اسید بیشتر است؟ هیدروفلوریک اسید. حالا ممکن بود اینجا بپرسه چرا؟ مثلا تو امتحان نهایی شما بپرسه چرا؟ باز نباید بگی چون ثابت یونشش بیشتره. حالا ثابت یونشش چون بیشتره اگه ازت پرسید چرا باید بگی به دلیل آنکه بیشتر به یون تبدیل می شود و غلظت هاش مثبت در آن بیشتر است. ببین یعنی الان این غلظت هاش مثبت دقیقاً میشه دلیل سرعت واکنش با فلز. چون دقیقاً در سرعت واکنش با فلز ماجراش اینه. خوبه این سوال برامون یه نمونه است. این سوال برامون یه الگوه. ببین کلاً من اینجا یه سیکلی رو میام معرفی میکنم برای اینکه این مدل سوالا رو یاد بگیرید. پس ببینیم اینجا خودش جا داره نه. اینجا براتون می‌نویسم. یه سیکلی رو میام معرفی می‌کنم تحت عنوان سیکل قدرت شرایط خاصیت. قدرت شرایط خاصیت. این کلا سوال کنکور هم هست معمولا. خیلی معروفه این. حالا یعنی چی؟ ببین مثلا این سواله. میاد به شما یه جدولی میده. شما میتونید قدرت اسید رو مقایسه کنید. پس این مقایسه کردن قدرت اسید میتونه از طریق ثابت یونش باشه. ممکنه حفظی باشه تو امتحان نهایی ولی معمولا حفظی نمیدن. یعنی مثلا تو کتاب درسی شما همین HCN و HNO2 و فرمیک اسید و اسیدیک اسید رو گفته. تو باید بدونی کی قوی تره کی ضعیف تره. پس ممکنه حفظی باشه. ممکنه نمای ذره‌ای بدن بهت. خب اسیدی که قویه کامل به یون تبدیل میشه. اسیدی که ضعیفه
مولکول داره، یون هم داره، این میشه نمای ذره ایش. ممکنه که نمودار ستونی بهت بدن. نمودار ستونی اسیدی که قویه قبل از یونشش با ارتفاع ستون یوناش بعد از یونش برابره، اما اسید ضعیف پله‌ای. حالا من این نمای ذره‌ای نمودار ستونی رو بهتون بگم که خیلی غریب نباشید با این قسمت. ببین مثلا مثل این، ببین نگاه کن الان اینجا رو، این مثلا نموداره ستونیه، ممکنه بهت کایه آ نده، مثلا این شکلی بده. اگه این شکلی بده، این قبل از یونشه، این بعد از یونش غلظت یوناش کمه، میشه اسید ضعیف. این قبل از یونشه، ارتفاع ستوناش میبینی با قبل از یونشش برابره، این میشه اسید قوی. پس این میشه یه مدل بیانه، یعنی یه مدل به تو داره یه در واقع دیتا میده، داده میده که تو بتونی مقایسه کنی. یه مدل دیگه که میتونه بده این شکلی بده، نگاه کن الان نمای ذره ایه. ببین الان مولکول هاش اف داری میبینی، یون هم میبینی، اما اینجا فقط داری یون میبینی. پس اینجا شما میتونی بدونی که اسیدو بهت بده، میتونی بگی این قویه این ضعیف. خب پس این شد نمای ذره ایش، این شد ستونی. حفظیش هم بذار بهت بگم. ببین حفظیش مثلا اینجا بعیده حفظیشو بدن دیگه، حفظیش ذره کنکوریه. حفظیش اینه، خب مثلا بین نیترو فرمیکو اسیدیک و هیدروسیانیک اسید نگاه کن، اینجا هی داره ثابتونش کم میشه. پس مثلا نیترو اسید تو باید بدونی از فرمیک از اسیدیک از هیدروسیانیک بیشتره. این همیشه افسیش. این چهار مدل رو میتونه بهت بیان کنه. معمولا امتحان نهایی میره تو کار کایا، حالا ممکنه نمای ذره ستونی هم بده. بهت میده اینو، بعد میاد میگه در دما و غلظت یکسان یا شرایط یکسان. اگه شاید یکسان نباشه نمیتونی خاصیت رو نتیجه گیری کنی. حالا خاصیت اینه چی؟ خاصیت یکیش همون میشه غلظت یونها، یا بر اساس پی اچ مثلا مطرحش میکنن. دیگه چی میتونه باشه؟ میتونه رسانایی الکتریکی باشه. دیگه چی میتونه باشه؟ میتونه درجه یونش باشه. دیگه چی میتونه باشه؟ میتونه سرعت واکنش با فلز باشه. خب به طور کلی خیلی ساده است داستان. وقتی یه اسیدی از یه اسید دیگه قوی تره، یعنی بیشتر به یون تبدیل میشه. وقتی بیشتر به یون تبدیل میشه، پس خاصیت اسیدیش بیشتره، یا هر چیزی که مربوط به خاصیت اسیدیش باشه بیشتره. شما زمانی میتونی خاصیت رو مقایسه کنی که بهت قدرت رو داده باشه، شرایط هم یکسان باشه. دقیقاً مثل این سوال. ما معمولا میگم این شبیه اینو تو کنکور داریم. میاد به شما کایه آ میده که شما بدونی کی قوی تره کی ضعیف تره، بعد میاد میگه شرایط یکسانه، دو تا از خاصیت‌ها رو مقایسه کرده. حالا اینجا رسانه‌ای رو مقایسه کرده و سرعت واکنش با فلز. که حالا از نظر مهارت امتحان نهایی اگر پرسید چرا در مورد رسانه‌ای، بعد میگه غلظت یونا. اگه در مورد سرعت واکنش با فلز پرسید، باز میگه غلظت یونا هاش مثبت. اگر یادت رفته بود هر کدوم چه ارتباطی داره، کلن در جواب چرا غلظت یونا رو بگید، چون همه غلظت یونا باعث این خاصیت ها میشه. میشه کلک اینجوری بزنید، مثلا بپرسید چرا، بگو چون غلظت یونا فلان است. حالا بیشتر یا کمتره؟ چرا سرعت واکنش، چون غلظت یونا بیشتر است. خب قشنگتره در مورد سرعت واکنش با فلز سوال از هاش مثبت بکنی. به من روی این سوال مکس کردم به خاطر اینکه این سوال تیپیکه، یعنی ببین یه سوال یه مدله، یعنی احتمالی که عین این بیاد هست. اینا ببین انتخاب میکنه از مخارج مختلف کتاب، برای این تو نمیتونی لم یاد بگیری و بری متن کتاب بخونی، ولی برای این میتونی یه تیپ یاد بگیری. میگه آها این معلمه گفت که به من چه چیز این چارتا رو ممکنه بده، این چارتا رو ممکنه بخواد، شرایط هم یکسان. خب اما سوال پی اچ، میگه پی اچ یک نمونه آب پرتقال در حدود 5.3 غلظت یونهای هیدروکسید در این نمونه کدام است؟ ببین یه چیزی که تو حل مسئله وجود داره که مثلا مثل پی اچ، نگاه کن این رابطه هاش مثبت مساوی با 10^-منفی پی اچ، این رابطه و جاگذاری توش 25% داره. خب اینه که اینجوری میذارن، یعنی احتمالاً تو چطور اینو بنویسی چه اینو بنویسی به 25% میدن، چون تقسیم که نمیتونه بکنه. ولی همیشه یادتون باشه تو حل مسئله اول رابطه رو بنویسید، بعد جایگذاری کنید، اعداد را جایگذاری کنید. اینو
دقت کنید دیگه، چون نمره بهتون ممکن ندن. یعنی حتما مثلا این رابطه هاش مثبت 10 به توان منفی پی اچ رو بنویس. حالا پی اچ رو میذاری اینجا میشه 10 به توان. این تیکش دیگه نمره اضافی احتمالا نداره. ولی بعد ببین اینکه شما چجوری از 10 به توان منفی 53 به این عدد میرسی هم مهمه. من بهتون تو اون ویدیوها هم گفتم. حالا شما اگه عددی داشتی نگاه کن، یه کلکی میتونی بزنی. اگه سر جلسه مثلا یادت رفت روش اثباتش رو، از این کلک من استفاده کن. 25 صدومش رو حداقل میگیری دیگه. ببین وقتی به شما پی اچ میده یه عددی بعدشه بر از اینه. خب این عدد میتونه 1 تا 9 باشه دیگه. حالا اگر 1 میبینی 8 بذار، بعد یه عددی هم کنار این 3 هست، این ا نمیشه، یه رقم به این اضافه کن. اینجا مثلا من 6 میذارم، مثلا که نه 6 باید بذارم. اینجا من 5 میذارم، اینجا من 4 میذارم. رو میتونی حفظ کنی. حالا اثباتش هم من سر کلاسو گفتم به بچه ها، چیز پیچیده ای نیست. 2.5 2.67 1.25 من بهده چیزی هم بگم، احتمالا توی امتحان نهایی خب مثلا به شما اینا رو بده دیگه، اینو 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 و اینو بده، این 4 تا رو اولویه بده. این 3 و 4 و 5 هم خیلی راحت میتونی حفظ کنی. ببین 3 میبینی 5 میذاری، 5 میبینی 3 میذاری، برعکس میکنی 4 هم خودشو میذاری. یعنی شما الان اینجا وقتی 10 به توان منفی 5 و 3 داری، ببین یه 5 میذاری، یه رقم به این اضافه میکنی. خب این 25 صدامو بهت میده. حالا اگر اینم بنویسی که بهتر دیگه، هیچ بهانه‌ای دست یارو نمیدی، این اثباتشه. در واقع من گردش میکنم بالا، می‌نویسمش 10 به توان منفی 6/10 زبر 10 به توان مثبت 7/10، چون لوگ 5 هم در مبنای 10 برابر با 7/10، پس 10 به توان 7/10 برابر میشه با چی؟ برابر میشه با 5. مثلا شاید اونایی که ریاضیش خوب نباشه نتونه اینو بنویسن، پس میتونی با این کلکه، یعنی ببین شما کلا این رابطه رو بنویسی و این تکنیک رو یاد بگیری، میتونی نیم نمره رو بگیری، خیلی نیاز به چیز اثبات ریاضی نداره. اما در ادامهش میگه غلظت یون هیدروکسید در این نمونه، خب چون میگه دمای اتاق این 10 به توان منفی 14 و حتما باید این رابطه رو بنویسی. یعنی شما بدونید که حاصل ضرب حاشیه مثبت و اچ منفی 10 به توان منفی 14 کلا یاد باشه. هر موقع که اومد غلظت یون مقابل رو پرسید، ببین خب این پی اچش اسیدیه دیگه، اینجا میاد غلظت یون بازی رو میپرسه، حتما این رابطه رو بنویس. خود این 25 صدم داره دیگه، جاگذاریش طبیعتا 25 صدم نداره، میذاری اینجا 5 ضرب 10 به توان منفی 6 و جواب آخر خودش 25 صدم. فقط یه نکته دقت کنید بچه، جواب آخر رو اگر واحدش رو ننویسید میتونه بهتون نمره نده. دست طراح، دست مصاحب بازه. هر عددی که شما دارید مینویسید حتما باید واحدش رو بنویسید. اینو یادتون باشه، دست مصاحب بازه که بهت نمره نده. خب یه سوال، یعنی پی اچ داده و داستانه خاص خودش. حتما یه سوال اینجوری ما از پی اچ داریم. سوال 5، به سوالات زیر پاسخ دهید. مونومرهای سازنده پلی اتیلن ترفتالات رو بعد بگید، یکی اتیلن گلیکول، یکی ترفتالیک اسید. اینو حفظ کنید. احتمالاً خیلی زیاد این سوال میاد. مونومرهای سازنده اتیلن گلیکول و ترفتالیک اسید دو تاست. خودش نیم نمره‌ای است. تعیین کنید نقطه ذوب، چرا میگم ذوب؟ چرا اینجوری میگم؟ تعیین کنید نقطه ذوب کدام ترکیب، CO2 یا SiO2 بیشتر است. خب بچه ها این جامد کووالانسیه دیگه، پس این بیشتر. حالا ببینیم چجوری جواب داده یارو. اول 25 صدم خود جوابه. چرا؟ وقتی از تو میپرسه چرا نقطه ذوب این از اون بیشتره، سیلیس جامد کووالانسیه، این یک جامد مولکولیه. ما باید بدونیم به طور کلی نیرو نقطه ذوب جامدهای کو، به طور کلی کلان جامدهای کووالانسی نقطه ذوبشون حتما از جامدهای مولکولی بیشتره، پس دلیلش اینه.
حالا مثلا یکی ممکنه بگه آقا من میتونستم بنویسم نیروهای بین ذره این قوی تره میتونه مصاحبه نمره نده، چون اگر شما بهت بگه دلیل بیشتر بودن نقطه ذوبه یه جامد کووالانسی و یه جامد یونی، تو باید بگی مثلا خیلی بعد کامل توضیح بدیم اونجور، بعد من مصاحبه شیمی بلد باشه، بعد بگی به خاطر اینکه ما برای ذوب مثلا جامد کووالانسی بعد بر پیوند کووالانسی غلبه کنیم، ولی برای مثلا ذوب مثلا این ترکیب مولکولی بعد بر نیروی بین ذره‌ای مثلا واندروارسش غلبه کنیم، خیلی بعد توضیح بدی. پس راحت ترین راه هر موقع مقایسه کرد، حالا ممکنه امسال بیاد ترکیب مولکولی رو با یه جامد یونی مقایسه کنه، ترکیب مولکولی رو با یه جامد فلزی مقایسه کنه، ممکنه بگی آقا جامد فلزی و کووالانسی یا جامد مثلا فلزی و یونی یا یونی و کووالانسی رو مقایسه نمیکنه. نه، کلا توی مقایسه ها از خود جواب هم یاد بگیرید، مقایسه ترکیب مولکولیه و جامد کووالانسیه، توی این مقایسه در مورد نقطه ذوب اینطوریه. از آدم پرسید چرا؟ دلیلم خیلی عمیقی نمیخوای علمی بگی، خب از نظر کنکوری به خاطر اینکه این پیوند کووالانسی نیروی واندروالسیه، تو همین میگی، میگی چون جامد کووالانسی مولکولیه. حالا اگه مثلا یه فلز آورد با مثلا CO2 میگی چون جامد فلزیه این مولکولیه، اگه جامد یونی آورد با CO2 میگی چون جامد فلزیه اون جامد یونیه این جامد مولکولیه. مدل جواب دادنشو از خود الگوی یارو بریم دیگه. با توجه به اینکه این صفر قل و آهن رو به این ترتیبه، با ایجاد خراش درصد کدام نوع آهن؟ خب احتمالا میدونی، یعنی شنیدی که آهن گالوانیزه در مقابل خوردگی محافظت میشود. چرا؟ ببین ما داریم تو این مدل سوال حل کردنمون قرینه ها رو میگیم، ما میدونی، یعنی ما داریم فقط امتحانای حل نمیکنیم، بریم جدا قرینه ها رو میگیم. مثلا ما الان توی مورد ب قرینش رو گفتیم، گفتیم ممکنه SiO2 رو برداره جامد فلزی یونی بذاره، یا مثلا توی این سوال قبلیه اومدیم گفتیم ممکنه بیاد به جای چی، به جای مثلا اینجا توی این جمله پ چراش هم بگه. قرینه ها هم خوب گوش کنید ها، چون بالاخره همیشه که این همین سوال نمیاد که. قرینه این پ هم چی میشه؟ اینجا میاد بهت میگه خراش ایجاد میکنی آهن گالوان، کدوم آهن سالم میمونه؟ تو میگی گالوانیزه. چرا؟ چون پتانسیل کاهشی فلز روی کمتر از فلز آهن است، ایسفش کمتره، در رقابت برای اکسیدش روی برنده میشه و خورده میشه و آهن محافظت میشه. حالا قرینش ممکنه حلبی باشه. من اینجا براتون حلبی آهن سفیدو براتون یه توضیح سریع بدم. ببین این آهنه، این زدنه، این میشه آهن سفید، این آهنه، این هم قد، این میشه آهن سفید، این میشه چی؟ حلبی. خب این قطره آب هم فرض کنیم اینجا ما داریم. ببین وقتی که من این صفرش هم بنویسم برات دیگه، این صفرش منفی 44، این صفرش منفی 76، این صفرش منفی 14، این صفرش منفی 44. اگر این خراش بخوره، از اونجایی که این صفر روی منفی تره، تمایلش برای از دست دادن الکترون بیشتره. این میگه در رقابت برای اکسایش شما میتونی بگی کاهنده قوی تریه. این هم به نمره میدن از من. کلن فلزی که این صفرش منفی تر باشه کاهنده تره. اینو میتونی بگی. یا بگو کاهنده قوی تریه، بگو بیشتر اکسایش پیدا میکنه. این روی میاد الکترون به اکسیژن و رطوبت میده، آهن اتفاقی براش نمیفته، در نقش کاتودی محافظت میشه. اما اگه قطره آب اینجا باشه و این خراش پیدا بکنه، چون آهن منفی تره آهن کاهنده تره و آهن از بین میره. ببین اینکه تو بدونی در اثر خراش کدوم سالم میمونه و کدوم از بین میره یه بعد این سواله، و اینکه تو دلیلش رو بتونی به درستی بگی، یاد باشه دلیلش رو باید با پتانسیل کاهشی بگی. یاد باشه اگه در مورد آهن گالوانیزه پرسید، میگی پتانسیل کاهشی روی منفی تره، کم تره، کاهنده قوی تری یا در رقابت برای اکسایش خورده میشه. اگه در مورد حلبی پرسید چرا این سالم نمونه، میگی پتانسیل کاهشی، این همین، روی و ور میداری آهنجاش میذاری، میگی پتانسیل فلز آهن کمتر از قل است، پس در رقابت برای اکسایش آهن برنده میشه و خورده میشه. اینجا برندگی به معنی خوبه معنی نمیده ها، یعنی بدبخته یارو بمیره.
پس چراش به نظر من مهمه، دقیقا همین چارچوب رو ما یاد بگیریم. تعیین کنید در شکل مقابل نقشه پتانسیل الکتروستاتیک یک مولکول قطبی را قطبی. حالا مثلا ما SO2 رو میدونیم که قطبیه، ولی ببین خیلی مهمه که تو دلیل قطبی بودن رو درست بگی. دلیل قطبی بودن رو حتما باید با این عبارت بگید، تو کتابتون اینو گفته. آقا نگه جفت الکترون ناپیوندی رو اتم مرکزی اون نقطه های کنکوری ها. اگه ازت پرسید چرا یکی قطبیه، میگه به خاطر اینکه توزیع الکترون ها روش نامتقارنه. اگه ازت پرسید چرا ناقطبیه، میگه توزیع الکترون ها روش متقارنه. پس دلیل قطبی ناقطبی بودن رو حتما باید با توزیع الکترون ها بیان کنید عزیزان. خب این از سوال شماره 5. بریم سراغ سوال شماره 6. با توجه به شکل به سوالات پاسخ دهید، مربوط به صفحه 16 کتاب درسی این شکله، یعنی اینجاست. اگه میخواید الان مثلا کامل ترشو ببینید، صفحه 16 کتاب درسی ما این شکل را داریم. بسیار مهمه. حالا ممکنه امسال مثلا SO3 و مثلا BaO رو بیاره، اون سال N2O5 و Li2O رو آورده. خب با توجه به شکل به سوالات پاسخ بدیم، مشخص کنیم که در شکل یک اکسیدی که در آب وارد میشود اسید آرنیوس است یا باز آرنیوس. خب طبیعتاً اسید آرنیوسه. چرا اسید آرنیوسه؟ خب ببین این اسید آرنیوسش خودش نمره‌ای داشت، زیرا باعث افزایش غلظت یون هیدرونیوم میشه. احتمالاً خیلی هم می‌نویسن باعث مثلا تولید هاش مثبت میشه، اشکال نداره، بعید ازتون نمره کم کنه. ولی خب تعریف دقیق اسید آرنیوسه، این کلمه افزایش هم بد نیست حواست باشه. کلا میگه اسید آرنیوس ماده ایست که تو آب حل میشه و باعث افزایش غلظت یون هیدرونیوم میشه. در دل این افزایش یه معنی مستطره. یعنی ببین خود آب یه مقداری هاش مثبت داره، این باعث افزایش هاش مثبت میشه. برای همینه که یه مسحی گیر باشه میتونه اینو بهت گیر بده. پس لطفاً اگه ازت پرسید مثلا اگه امسال SO سر بهت داد پرسید اسید آرنیوس یا نه، بگو بله چون افزایش غلظت یون هیدرونیوم. اگه پرسید فلانی بازه آرنیوسه، بله باعث افزایش غلظت هیدروکسید میشه. خب معادله شیمی Li2O رو بنویسید. خب Li2O رو با آب مینویسی، Li مثبت که دقیقا همین شکل رو پیاده میکنی، چیزی خاصی قرار نیست بنویسی. دو تا Li مثبت داری، دو تا OH منفی داری. فقط حواست باشه حتما اینو باید AQ‌هاشو رعایت کنی، حتما باید ضریب اینها رو هم رعایت کنی. یونان هم که خب داری میبینی مینویسی ضریب و AQ‌ها رعایت بشه، چون اینجا گفته ببینید که اینجا 25 صدم گذاشته، ننویسی میتونه 25 صدم خیلی خطرناکه دیگه، ازت میتونن کم کنن. خب اما در مورد خود واکنش، مثلا بعضی ممکنه بنویسن اینجوری بنویسن Li2O میدهد دو تا Li مثبت. ببین موازنش در نمیاد، میبینی حتما به اضافه آب و اینور بعد بنویسی که موازنش در بیاد. یه ضرب نده میدهد، اینم به عنوان محالت پاسخ دادن به این تست. خب کاغذ پیش در مرحله شکل 2 به چه رنگی در میاد؟ به رنگ آبی در میاد، چون که 2 بازیه دیگه. چرا؟ چون بازی، تو بازی کاغذ آب، کاغذ پیش آبیه، تو اسید قرمز. اینم به نظر من یه الگو داره، یعنی اینم یه تیپ سوال مربوطه به صفحه 16. خودش فکر کنم نوشته صفحه 16 کتاب درسی و بسیار مهم، ممکنه بید عوض کنه سوال دیگه از شما بپرسه. بریم سراغ سوال شماره 7. با توجه به اینکه فسفر سفید برخلاف گاز هیدروژن در هوا و در دمای اتاق می‌سوزد، به سوالات زیر پاسخ دهید. مربوط به فصل 4 این نموداره که انرژی فرزش خیلی کمه، مربوط به P4. اینی که انرژی فرزشی زره بیشتره مربوط به H2. کدام نمودار سوختن فسفر سفید را نشان میدهد؟ نمودار 2، خودش 25 صدم. چرا بعد با انرژی فرسازی بگی؟ شما بگی انرژی فرسازی کمتره. بطور ببین این نیم نمره براش گذاشته، شما بعد بگی انرژی فرسازیش کمتره، دلیلش رو هم بتونی بگی. آن واکنش در دمای پایین‌تر و راحت‌تر انجام میشه و به نظر میرسه هر دو یعنی یه قسمت این نمره داره، یه قسمت این نمره داره.
فقط نگید انرژی فرسوده کمتره، خود انرژی فرسوده کمتر باعث چه چیزی میشه؟ باعث میشه که واکنش راحت‌تر تو دمای پایین‌تر انجام بشه. کدام واکنش در شرایط یکسان کنتر انجام میشه؟ سوختن هیدروژن نمودار یک. حالا میتونه ازت بپرسه چرا؟ میگه به خاطر اینکه دقیقاً قرینه سازی انرژی فرسودش بیشتره در دمای اتاق، آن واکنش در دمای بالاتری انجام میشه، سخت‌تر انجام میشه. عین اینو بعد بگی. در نمودار دو حرف ای چه کمیت رو نشون میدهد؟ آنتالپی، تغییرات آنتالپی دلتا اچ. سوال ساده ایه ولی خب برای ما مثلا مهم بود که در مورد این که پیچار این دوتا عبارت رو همزمان بگیم، که نمرش رو بگیریم. بگیم سکر کامل بنویسید، به خاطر اینکه مثلا میدید همه رو مینویسید ولی نمره مثلا میشه 17، چون 25 سال اینجوری از دست میدید دیگه. سوال 8 باز پیچه. مطمئن میگی خود چرا دوتا پیچ دادن؟ اونجا پیچ رو داده بود، غلظت میخواست، اینجا غلظت داده، پیچ میخواد. پیچ معنی 500 مولار اسیدیک اسید. اولا این رابطه هاش مثبت، مولار ضرب بر آلفا. خب دقت کنید، حتما درصد رو باید این دو رو به صد تقسیم کنید. از نظر ریاضی یعنی هیچ وقت این عدد دو رو یه ضرب استفاده نکنید. درصد یه بیانه، وقتی میخوای استفاده کنی باید به صد تقسیمش کنی. خب این خودش 2500، عددش هم که محاسبه عددش و باز واحدش هم 25، واحدش غلظت دیگه، واحد غلظت یادتون باشه. بعد میگه پی اچ رو حساب کنید، این رابطه پی اچ میشه منفی لوگ هاش مثبت رو حساب میکنی، منفی لوگ 10 به توان 3 مساوی با 3. حالا اگر عددش بد بود این تکنیک منم یاد بگیرید. آقا من منفی لوگ یه عدد اعشاری رو که میخوام حساب کنم مینویسم تعداد رقم اعشار منهای لوگ عدد تنها. یعنی چی؟ مثلا منفی لوگ 2000 رو چند تا اعشار داری؟ 3 رقمه دیگه، لوگ 2 رو ازش کم میکن. لوگ 2 هم مثلا صورت سوال بهت میده 3 دهمه میشه 2/7. یه مثال دیگه، مثلا منفی لوگ 1.5 در 10 به توان منفی 4 چند تا اعشار داری؟ یه رقم اینه، 4 رقم اینه دیگه، میشه 5 رقم. 5 منهای لوگ 15 که این 3 ضرب بر 5، لوگ 3 نیمه، لوگ 5 7/10 جمعش میشه 1/10، کم میکنیم میشه 3/8. حالا تو اینجا عددش خیلی راحت بود دیگه، یعنی یه رقمیه. این هم سوال شماره 8. سوال شماره 9 این هم تیپیکه، یعنی الان خود 8 هم تیپیکه. حالا ببین 8 و چند بود این که شمارهش؟ 8 و 4. 4 پی اچ داده غلظت میخواد، 8 اومده برعکس رفتار کرده، در مورد اسید ضعیف هم گفته ذره سخت‌تر باشه. ولی سوالای پی اچ در همین حده. سوال سخت اصلا نرید حل کنید. اینجا شما مولار اسیدو داری، درصد دونشو داری، پی اچ حساب میکنی. سوال 9 هم تیپیکه، در مورد سلول گالوانیه. خب در مورد سلول گالوانی بچه‌ها یادتون باشه اونی که ای صفرش کوچیک‌تره نقش آنود رو داره. در سلول گالوانی فلز با ای صفر کوچکتر نقش آنود را دارد. یه در سلول گالوانی منیزیم نقره کدام فلز نقش کاتود رو ایفا میکند؟ نقره، ای صفرش بزرگتر. چرا؟ بعد با دلیلش رو با همین پتانسیل کاهش بگی، پتانسیل کاهش از منیزیم بیشتر است. میتونه سوال بپرسه کدام نقش آنود رو بازی میکند؟ چرا؟ نیم واکنش انجام گرفته در آنود را بنویسید. نیم واکنش در آنود یادتون باشه خونسای آنود رو بعد بنویسی، میدهد کاتیون آنود به علاوه انتا الکترون. حالا کجا اینا رو میاری؟ آقا خونسای آنود که ایناش، کاتیون آنود هم که ایناش، تعداد الکترون هم که خب 2 میشه، یعنی میشه منیزیم 2 مثبت بزفه. این جهتی خیلی دقت کنید، این میشه نیم واکنش در آنود که نیم واکنش چیه؟ نیم واکنش اکسایشه. حالا ممکنه قرینه اینو بپرسه امسال، بگه نیم واکنش انجام گرفته در، بنویسم من مثلا تو قسمت چه میدونم 3، بگه نیم واکنش انجام گرفته در کاتود را بنویسید. شما باید بنویسی کاتیون کاتود
به علاوه مقداری الکترون میشه خونسای کاتود. مثلا اگه قرار بود اینجا بنویسیم کاتیون کاتود آژه مثبته، چون بارش مثبت یه الکترون میگیره میشه آژه. EMF سلول منیزیم نورو رو حساب کنید. اول باید رابطه رو بنویسی. 2500 ای صفر کاتود منهای ای صفر آنود. ببینید اینو یاد داشته برای اینکه یاد نره. عدد بزرگی از نظر جبری رو باید اول بنویسی، عدد کوچیکی از نظر جبری دوم بنویسی که همیشه حاصلش مثبت در بیاد. حالا اگه میخوای اینو مثلا حساب کنی، یاد رفته فرموله رو، من این راهی به یاد بدم. کلا به تو میگه ای صفر، اینو تو عدد نگاه کن، فاصله اینو رو محور عدد چقدره؟ 3 و 17. این تو قسمت منفیه، 2 و 37، اونم 8 دهمه. یعنی این عدده رو یاد باشه، این عدده فاصله جبری دو عدده. خود این 2500 داره، همیشه هم باید مثبت باشه. اگه فرمول یادت رفت، نمیدونستی آنود منهای کاتود یا کاتود منهای آنوده، اول برو عددشو به دست بیار، 2500شو بگیر، بعد برو ببین کدوم منهای کدوم باید بکنی که خود این عدده بشه چه کاتود منهای آنوده. خیلی راحت میشه اینو حل کرد. پس من اینجا می‌نویسم فاصله جبری دو عدد، نوشتم دیگه، فاصله جبری دو عدد میشه ای صفرش. با انجام واکنش جرم کدام الکترود کاهش پیدا می‌کنه؟ جرم منیزیم. ممکنه بپرسه چرا؟ ممکنه ازت بپرسه چرا جرم آنود کاهش پیدا می‌کنه. حالا ممکنه بگه با انجام واکنش جرم کدام الکترون افزایش پیدا میکنه، قرینه بگه، میگی نقره، چرا جرم کاتود افزایش پیدا میکنه. پس این سوال نو هم جزو سوال تیپی که مهمه، یعنی از این الگو برمیداره، حالا قرینه هاشو میاد به شما سوال میده. یه سری سوالا جا خالیه، خیلی کارش نمیشه کرد. یه سری سوالا مثل سوال 9، مثل سوال 8، مثل سوال خود 6، مثل سوال 4، مثل سوال 3، سوال تیپیکه، یعنی اینا احتمالا دوباره همین تکرار میشه، حالا با قرینه های اینا. ولی این سوال نه تیپیک نیست، ممکنه بدن ممکنه ندن. خب سوال 10، مثل سوال 10 تیپیک نیست، یه فرایند رو برداشته، حالا توی این آزمون اومده حال آورده، ممکنه مثلا بیاد دانز رو بیاره، ممکنه بیاد آبکاری رو بیاره، ممکنه سلول سوختی رو بیاره، ممکنه برخافته آب رو بیاره. نمیتونی بگی حتما من اینو حل میکنم بس حتما همین میاد. سوال 10 میگه با توجه به شکل زیر که من به فرآیند حال است، به پرسش پاسخ حتما اون قسمت رو بخونید، خیلی آسونه چون سوالاشون خیلی ساده است. این فرآیند در چه نوع سلول گالوانی الکترولیتی انجام میشود؟ سلول الکترولیتی. چرا؟ مثلا ببین چرای سلول الکترولیتی، میگه منبع جریان برق وجود داره یا یه واکنش غیر خود به خودی انجام میشه. حالا تیپیک سوالاش اتفاقا مثلا این اگر 10 بیاد مثلا راجع به آبکاری بده یا راجع به مثلا دانز بده یا مثلا برخافت آب بده، اتفاقا این الف سوال، یعنی این الف سوال مرسوم و تیپیکیه، میتونه فرآیند عوض کنه، این سوال بپرسه. برای همین من بهتون یه چیزی بگم، ببین کل چیزایی که شما میخونی، یعنی سلول الکتروشیمیایی که شما میبینی، یکی نور الکتروشیمیاییه که خیلی راجع به این صحبت نکرده که در حد تامین دوره، یکی گالوانیه و یکی هم الکترولیتیه. حال، دانز، برخافت آب، خدمت عرض شود که آبکاری، اینا همه تهیه منیزیم، اینا همه الکترولیتیه. گالوانی خود سلول گالوانی هست، سلول سوختی هم هست، خود فرایند خوردگی هم اینو سلول گالوانی به وجود میاره. مثلا اگه ازت پرسید چرا اینا منبع جریان برق داره، اینجا تولید جریان برقه، یا میتونی با خود به خود، این مثلا میتونی بگی اینجا غیر خوبه، واکنش غیر خود به خودی، یه فرایند غیر خود به خودی داره انجام میشه، اینجا داره یه فرایند خود به خودی انجام میشه. حالا نگاه کن الفش رو جوابش پایین افتاده، الکترولیتی زیرا برای انجام واکنش از باتری استفاده شده، یا چون این واکنش بسید طبیعی انجام
نمی شود. حالا بعد میاد سوالی راجع به خود فرایند میپرسه. سوال الف کلی بود. تعیین کنید کدام بخش گرافیتی آ یا بی نقش آنود این سلول را ایفا میکند؟ خب طبیعتاً کدوم قسمت نقش آنود؟ بخش بی. حالا میپرسه چرا این بخش نقش آنود رو دارد؟ چه جوابی میخوای بدی فکر میکنی؟ خودش چه جوابی فکر میکنی داده؟ خیلی ساده. توضیح ندیدا زیرا به قطب مثبت باسی وصل است. یعنی اینا ما یه الگو میگیریم. مثلا اگه تو سلول الکترولیتی ازم پرسید اینجا آنوده اینجا کاتوده، چرا اتصال به قطب رو بگو. مثلا که واکنش اتفاقی میفته لازم نیست بگی. مثلا اگه ازت پرسید قرینش کدوم بخش نقش مثلا کاتود رو داره، تو بگی بخش آ. چرا؟ به قطب منفیه، منبع جریان برق وصل است. واکنش کلی این سلول رو کامل کنید. آل 23 مثلا این سی خودش نوشته، الا ما ننوشتیم، مال امتحان نهایی، یعنی قل تایپی هم نیست. این واکنش رو کامل کنید. میگه موازنش هم مهم نیست، میخواد ببینید که تو میدونی این میشه آلومینیوم که حالا آلومینیومه و CO2. حالا دقت کنید دقیقه تو جوابش، تو جوابش حالت فیزیکی رو نذاشته، ولی اینو خیلی اعتماد نکن. شما حالت فیزیکی که فکر میکنی میدونی و بذار، مثلا ما اینو ال میذاریم، اینو هم میذاریم باز. پس واکنش کلی کامل کردن واکنش کلی فراینده هم بد نیست که بدونید. سوال 11، با توجه به شکل زیر که نوعی پاک کننده پودر رو نشان میدهد به سوالات پاسخ دهید. نام گاز آ هیدروژن، با کشش اینه، علاوه هاشو آلومینیوم و آب H2 NaAlOH چهار مرتبه. طبیعتا NaAlOH چهار مرتبه از تو نمیپرسن، ولی این دوتا و اینو میپرسن. گاز هیدروژن، آیا این پود خورنده است؟ بله. ازت میپرسه چرا؟ خیلی دقیق باید جواب بدی. پاکننده خورنده فرقش با پاکننده معمولی اینه، با پاکننده صابونی غیر صابونی اینه. پاکننده صابونی و غیر صابونی فقط برهمکنش داره، پاکننده خورنده واکنش هم میده. دلیلش پس میشه واکنش. حتما باید واژه واکنش رو بگی. تولید گاز چگونه قدرت پاکنندگی مخلوط را افزایش میدهد؟ این مثلا تو کتاب راهنمای معلمه، با وجود فشار و رفتار مکانیکی باز کردن مجرا رو تسهیل میکنه. یعنی این کاری که این نتیجهش، باز نیم نمره داره، دو قسمت رو بعد بکیم. سوال ساده ای بوده، تیپیک هم نیست، ممکنه اینو بعد یه سوال دیگه جاش بذاره. سوال 12، خب ما راجع به آنتالپی فروپاشی حتما داریم. حالا اینجا اومده چی پرسیده؟ گفته که آنتالپی فروپاشی شبکه یونی منیزیم فلورید برابر با فلان است. کدام مورد معادله واکنش فروپاشی این ترکیب رو به درستی نشان میدهد؟ ببین آنتالپی فروپاشی باید، آنتالپی فروپاشی باید گرما مصرفش، این خود میشه 25 سانتی. طبیعتاً این که مثلا داره گرما تولید میکنه که چرت. بعد باید یه مول جامد یونی باشه، یعنی مدیس باشه و تبدیل بشه به یونهای گازی سازنده. درسته؟ تبدیل بشه به یونهای گازی سازنده. کلن این موضوع موضوع مهمیه، تو کنکور هم اومده ها. یعنی واکنشی که میاد آنتالپی فروپاشی شبکه بلور رو به شما داره نشون میده، حالا نمیشه، آنتالپی فروپاشی داره به تو نشون میده یه مول جامد یونی یونهای گازی سازنده. بعد دقت کن، وقتی هم واژه فروپاشی رو به کار میبره میشه گرماگیر. اگه مثلا بگه آنتالپی تشکیل میشه گرمازا، یعنی معادلش اینه. یا تو بعد اینجوری بنویسی MgF2S به اضافه یه گرمایی میشه Mg2 مثبت G، ننویسی AQA، دو تا F منفی G، این میشه فروپاشی. اگه بگه تشکیل میگی Mg2 مثبت G به علاوه دو تا F منفی G میشه MgF2S به علاوه Q. فروپاشی گرماگیره، تشکیل گرمازه. خب سوال 13، با توجه به جدول زیر که اومده کاتیون داده، شعاع داده و بارشون هم که مشخصه، نسبت بار به شعاع برای O2 منفی
بار به شما برای دو منفی خود 2 به 140 میشه 1 به 7 14 صدم که 0 هم داره 14000. هم رابطه رو بعد بنویسی هم جواب آخر. کدام نیروی جاذبه؟ این مثلا اون الفش خیلی ساده است. ب مهمه، نیروی جاذبه ببینی کدام کاتیون با کدام آنیون هضم ضعیف‌تر است. تو بعد بری ببینی اونی که چگالی بالش کمتره. ببین الان نگاه کن، اینو تو بالاشون با هم دیگه برابره، پس این که شعاعش بیشتره چگالی بالش کمتره، این تو بالاشون با هم برابره، پس اونی که شعاعش بیشتره چگالی بالش کمتره. نیروی بین کدوم کمتره؟ این دوتا نباید با شعاع بگید، حتما باید با چگالی بار جواب بدید. این هم میتونه سوال تیپیکی باشه، البته ممکنه ذره سخت‌ترش کنن، ممکنه راجع به انرژی شبکه بلور بگن. یادتون باشه اگر از شما نیروی جاذبه بین یون‌ها و انرژی شبکه بلور رو قوی ضعیفش رو پرسید، حتما باید با چگالی بار جواب بدید. خب بریم سراغ سوال 14. با توجه به نمودار ریزی که درصد مولی آب سه را در سامان تعادل فشار ثابت نشان میدهد، به سوالات جواب بدید. خب نمودارش کم رنگ افتاده فکر کنم. خب با افزایش دما درصد مولی در سامانه چه تغییر میکنه؟ خب بدیهیه، درصد مولی چه تغییری کرده؟ کم میشه. ببین تو سیستم‌های تعادلی تو میدونی که کیو رو باید بذاری سمت مول گازی کمتر، پی رو بذاری سمت مول گازی بیشتر. مطالعه فعلا نمیخوام از تکنیک‌های اصل و شاتلی استفاده کنیم. این واکنش گرمازاست یا گرماگیر است؟ ببین شما میدونید، شما نحوه پاسخ‌دهیتون این باشه تو سیستم‌های تعادلی، پی سمت پی معنی فشار، سمت مول گازی بیشتر، کیو سمت مول گازی کمتر. خب کیو اینجاست، پس تو میدونی گرمازاست. اما دلیلی که خودش گفته نمیتونی با این تکنیک بگی، که تو دلیلش رو این جمله بگی، این این جمله، اون اتفاقی که مشاهده کردی رو باید بگی. چون شما دما رو زیاد کردی، درصد مولی فراورده کم شده، یعنی واکنش در جهت برگشت پیشرفت کرده، افزایش دما جهت برگشت کاست شدن از فراورده ها. اصلش اینه، با یکی از این دوتا یکی ننویسی اصلا به نمره میدن. پس شما اگه از دلیل گرمازا گرماگیر بودن رو پرسید تو این مثال، باید از رو نتیجه که داری میبینی جواب بدی. مقدار ثابت تعادل آن در سه دمای فلان و فلان و فلان، مقدار ثابت تعادل در سه دمای 25 و 400 و 200 و 400 به این صورت. کدام یک ثابت تعادل رو در دمای اتاق نشان میدهد؟ میگه کایسه. کایسه کدومه؟ کایسه اونی که از همه عددش بزرگتره. چرا؟ چون واکنش در جهت رفع گرمازاست، هر چی دما پایین تر باشه میزان پیشرفت در جهت رفع بیشتره. ببین من این نکته اینجا بهتون بگم، شما بحث تغییر دما رو میخوای بیای اثرش رو روکا بگی. اگه واکنش در جهت رفت پیشرفت کرد، ثابت تعادل بزرگ میشه. اگه واکنش در جهت برگشت پیشرفت کرد، ثابت تعادل کوچیک میشه. این هم سوال معروفیه، یعنی زیاد میتونم بپرسم. شما الان اینجا نگاه کن، سه تا دمای مختلف داری، 25 و 200 و 400، داری اتفاقی رو میبینی. چه اتفاقی داری میبینی؟ دما که داره زیاد میشه، مقدار فراورده داره کمتر میشه، پس پیشرفت در جهت برگشت. خب وقتی پیشرفت در جهت برگشته، پس هر چقدر که دمات کمتر باشه، ثابت تعادلت هم بزرگتر. پس میتونی از رو این الگو هم جواب مورد آخر رو بدی. خب این سوال های خرداد 1400، ما بیشتر بحثمون درس دادن نبود اینجا، بیشتر بحثمون بود که آقا
ما بدونیم اگه ازمون اینو پرسید چه چیزی جواب بدیم، قرینه ها رو یاد بگیریم.